بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات شرعی مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه‌های بعدی و آینده انشاءالله ما به آن بپردازیم. همکنون سوالاتی به هر حال روی میز چیده شده که ما با توکل به خدا و استعانت به او اولین سوالمون رو که درباره تیمم هست مطرح میکنه. میفرمایند حکم تیمم کردن یا اینکه تیمم کردن بر پارچه مخصوص که گرد داشته باشه درست هست یا نه؟ خب تیمم کردن که بر حالا توضیح داده شده زیاد و انشالله توضیح خواهیم داد، اما اینکه اون چیزی که برای من پیش اومده سوال هست که میگن پارچه مخصوص ها، من نمیدونم حقیقتش منظور ایشون از پارچه مخصوص چیست داخل. آیا پارچه های کنار گذاشته شده برای تیمم، خاص برای تیمم هست که میگه برای تیمم کردن، یا اینکه فکر میکنه تیمم فقط با این پارچه درسته بر چیز دیگه درست نیست و که اگر این طور باشه اشتباهه است که حالا به هر حال ما به اون خواهیم پرداخت. و به هر حال اینکه حالا بگیم که یک شیء مخصوصی یا پارچه مخصوصی درست کردن اینکه انسان بتونه ازش تیمم کنه، به هر حال من چنین چیزی رو ندیدم واقعیتش. اما به هر حال میدونید که تیمم باز خودش یک میگیم یک اصلی است که باز برای در طهارت به کار گرفته میشه بعد از حالا فقدان آب در برطرف کردن احداث بیوضوئی و غسل. اینها اگر آب نباشه اصل دومی جای اون رو میگیره که همون تیمم کردن با خاک هست، چنانچه در قرآن بهش اشاره میفرماید و این کنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا. یعنی اگر از شما در سفر باشید یا بیمار باشید یا در سفر باشید، یعنی که به هر حال کسی غسل برش واجب باشه و نتونه که آب به کار ببره و معذور باشه از آب به کار گرفتن یا آب نباشه، چه کار کنید؟ میگی که با تیمم این جنابت رو برطرف کنید. جنابت باز رفع کردن جنابت با تیمم که سعیدن طیبا باشه. به هر حال بنا به حالا برداشتی که از این کلمه به وجود آمده توسط فقها و علما و مفسرین، حالا به هر حال فتاوا مختلف هست که با چه چیزی میشه تیمم کرد. پس عموما اتفاق علما بر این که اون چیزی که گرد باشه، خاک باشه، گرد داشته باشه، غبار داشته باشه میشه باش تیمم کرد، همچنان که از لفظ سعید مشخص هست، یعنی خاکی که به هر حال گرد داشته باشه. حالا این اتفاق هست بین علما. غیر از خاک اگر کسی بخواد تیمم کنه، آیا لفظ سعید بر آن دلالت داره یا نداره؟ میشه؟ آیا صحیح هست یا نه؟ آیا منظور از کلمه سعید یعنی زمین یا اون چیزی که روی زمین قرار داره؟ بر اساس این خلاف به هر حال برداشت‌ها مختلفه. پس این که خاک باشه و گرد داشته باشه بل اتفاق درسته و کسی مخالفتی نداره در اینجا. اما چیزی دیگه، حالا دیوار باشه، سنگ باشه، آجر باشه، پارچه باشه، چنانچه برادرمون در سوالشون مطرح کردند، و هر چیزی دیگه باشه، آیا درست هست یا نه؟ اینجا محل خلاف هست بین علما که آیا درست هست یا نه. اگر بخوایم خلاصه کنیم، خلاصه اختلاف علما در اینکه تیمم کردن بر غیر از خاک، چیزهای دیگه،
آیا درست هست میتونیم به 3 گروه تقسیم کنیم. گروه اول میگه که اون چیزی که به هر حال از جنس زمین باشه، گرد داشته باشه یا گرد نداشته باشه، تیمم کردن بر آن چیه؟ بر آن درسته. گروه دومی میگن که اون چیزی که از زمین، از جنس زمین باشه، به هر حال سنگ باشه، حالا خشت باشه، هر چیز باشه، اما شرطش اینه که چیه؟ گرد داشته باشه، غبار داشته باشه و تیمم کنید گرد ازش مشخص بشه، بلند بشه. اما غیر از اون جنس خاک و جنس زمین دیگه بر چیز دیگه درست نیست. مثلا پارچه میگه تیمم براش درست نیست، تخته پیدا باشه گرد داشته باشه میگه درست نیست، به هر حال اسفنج باشه چیزی باشه میگه گرد تیمم کردن براش درست نیست بنا به این قول. اما گروه سوم هست که حالا جمهور اون رو تشکیل میدن، میفرمایند شرطش غبار داشتن هست. هر چیزی که غبار داشته باشه، غبار گرفته باشه، گرد داشته باشه و با دست زدن به هر حال گردهایی از اون به دست شما به هر حال نقل بشه، انتقال پیدا کنه، شما دیگه تیممتون درسته. و این رأی جمهوره رأی جمهوره. حالا این از جنس خاک باشه، از جنس به هر حال زمین باشه یا نباشه، از جنس هر چی میخواد باشه، پس شرطش چیه؟ شرطش اینه که غبار یا گرد داشته باشه. پس تیمم کردن بنابر این رأی، سوال شما در اینجا مثبت جوابش هست و آن این که اگر ما در یک پارچه مخصوصی که غبار داشته باشه، گرد داشته باشه بخوایم تیمم کنیم، میگن چیه؟ رأی جمهور بر اینه که این درست هست و این صحیح هست. امام نووی رحمه الله میفرمایند که اصحاب ما یعنی یاران ما در شوافع میفرمایند که تیمم کردن بر هر چیزی که غبار داشته باشه، پارچه باشه، حالا بالشت باشه، حصیر باشه، هر چی میخواد باشه، به شرطی که اینکه گرد داشته باشه تیمم کردن بر اون درسته. و میفرمایند و این حتی امام شافعی رحمه الله این بهش اشاره کرده و قطع به الجمهور، و همچنین جمهور علما میگه بر این چیه؟ رأی دادن. پس بنابراین برادرمون سوال که فرمودید کاملا درست هست، میشه اگر چیزی مخصوص باشه که برش تیمم کرد. یک سوال زیاد اتفاقا بعضی خصوصا تخصصی سوال میکنن بعضی از طلاب علم، این که ائمه بعضی فرمودن که اگر خاک مستعمل باشه دیگه تیمم بر اون درست نیست. آخه چگونه میشه؟ میشه که خاک مستعمل باشه؟ یا اینکه اون پارچه‌ای که بهش دست زدن ایشون فرمودن یک بار مصرفه، در سوالشون البته فرمودن این قید کردن، من نخوندم، این که این پارچه هایی که این مخصوص هست میگه یه بار مصرفه. حالا یه بار مصرفش یعنی چه؟ فکر کنم این که حالا یه بار دست زدی فکر میکنه که دیگه برای شخص دوم درست نیست، زیرا که این پارچه مورد استعمال یه فرد دیگه قرار گرفته در چیه؟ در به جا آوردن فرض و تیمم لازم که البته این برداشت غلط هست و این صحیح نیست. منظور از مستعمل چه در آب باشه چه در خاک باشه، یعنی اون چیزی که اون مقدار خاک یا اون مقدار آبی که شما برداشتین یا منتقل شده از زمین یا از هر چیزی دیگه به دستان و صورتان شما، و همچنین آبی که جریان پیدا کرده از صورت شما و از دستان شما و جمع شده باشه. به عنوان مثال این آب رو مستعمل مینامند، البته نزد جمهور فقها، اونایی که بر این اصل هستند که آب مستعمل و غیر مستعمل وجود داره. و همچنین خاکی که در تیمم به کار گرفته شده، منظور اون پارچه نیست که یه بار کسی روش دست زده باشه و تیمم کرده باشه، بلکه منظور از کلمه مستعمل یا استعمال شده که میگیم حالا برای فرد بعد از شما درست نیست این استعمال کنه، اون ذرات و اون به هر حال گردها و غبار است که نقل شده، اون خاک است که نقل شده از اون شی به دستان شما، به صورت شما و دستان شما. حال اگر این گردها به هر حال میخواید گردگیری کنید، گردانشون رو پاک کنید، جمع شده باشه، حالا در یک دستمال، یک چیزی، هر چیزی جمع شده، کسی نمیتونه رو اون چیکار کنه؟ تیمم کنه مثلا. درسته؟ و اگر بخواید تصور کنید مثلا که حالا پیش نمیاد، حالا خب بهتره که بهش اشاره هم نکنیم، روی دست شما کسی بخواد تیمم کنه گرد داشته باشه مثلا، حالا میگن درست نیست، این مستعمله. اما اینکه این یک بار مصرف هست، یعنی
کسی روش تیمم کرده و برای دیگری درست نیست، نه، چون چیزی صحیح نیست، بلکه میتونه بارها هم مورد استفاده قرار بگیره به شرط اینکه غبار و گرد داشته باشه. اگر گرد داشته باشه میشه ازش استفاده کرد و نمیشه گفت یک بار مصرف هست، بلکه رفع جنابت یا به هر حال به وجود میاد از این طریق و این امر صحیح هست و درسته و مستعمل به حساب نمیاد و نمیشه گفت که این پارچه یک بار مصرف میتونه باشه، مگر اینکه گردش تمام بشه یا گردش به یک مقداری گرد بهش دادن که به عنوان مثال یه نفر تیمم کنه، یه ضربه یا دو ضربه بهش بزنه، دیگه بیشتر گردی نخواهد داشت. حالا اگر چنین چیزی باشه خب میگیم یه بار مصرفه. والله اعلم. برمیگردیم به سوال بعدی ما، سوال دومی که در هفته گذشته به صورت خیلی موجز و گذرا بهش اشاره کردیم که آیا میشه فردی در نماز استخاره به هر حال توکیل کرد، وکیل کرد یا ازش خواست که برام استخاره کنه؟ گفتیم که این در دو گروه هست. گروهی بر این هستن که من باب به هر حال من استطاع منکم ان ینفع اخاه فلیفعل، کسی که میتونه برادرش رو کمک کنه و بهش نفع برسونه پس باید باشه همکاری کنه. و از این باب و همچنین که ما میتونیم به فردی که گمان میکنیم اهل تقوا هست، اهل دین هست، اهل به هر حال ولی هست، به هر حال هر اصطلاحی ما میخوایم بهش بدیم، میشه گفت که ازش خواست که برامون دعا کنه. کسی میخواد بره حج عمره، میخوایم ازش برامون دعا کنه در اونجا که محل بله پاک و مقدسی است، از اونجا برامون دعا کنه به عنوان مثال. اونچنان که همچنان که در اینجا جایز هست، میگن که برای استخاره هم جایز هست. این رأی بعضی از علما بود البته. و گروه دوم بر این هستن که نمیشه نماز استخاره رو همانند نمازهای دیگه میگی برام به جا بیار. مثلا شما وارد مسجد شدید بگی حالا 2 رکعت تحیه مسجد به جای من بخون، نه، چون چیزی نیست، بلکه بنا به ظاهر حدیثم که این رو میرسونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید اذا هم احدکم بالامر فلیرکع، اگر تصمیم بگیره که کاری میخواد انجام بده فردی از شما چیکار کنه؟ فلیرکع، میبایستی چیکار کنه؟ میبایستی نماز بخونه، 2 رکعت نماز بخونه و بعدش میاد که من غیر الفریضه طبعا نماز تطوع بخونه و دعای استخاره رو برای خودش شروع کنه. بر اساس این گفتن که اذا هم احدکم خب بالامر فلیرکع من غیر الفریضه. پس شخصی که تصمیم میگیره میبایست این کار رو انجام بده، نه اینکه ما به کسی بخوایم. حالا به هر حال اما نهی نیومده. بر اساس برداشت علما و فقها از لفظ حدیث این که آیا جایز هست یا جایز نیست، به هر حال این حکم کردن و اهل ازهر طبعا اجازه دادن و اهل حجاز این رو منع کردن. و به هر حال هر کدوم اگر بدون شک انسان خودش بخواد این کار کنه و این درش خلافی نیست، اتفاق وجود داره و این اصل هست که انسان خودش کنه، خودش این دعا رو بکنه، خودش این نماز رو بخونه و خودش این. طبعا میدونید که هر کسی مشکل خاص خودش داشته باشه در دعا و نیایشش اخلاص بیشتری داره و اخلاص بیشتری به کار میگیره. مثل این نیست که بگه مثلا من به کسی بگم برام دعا کن. طبعا اون دعا خب خیلی سریع شاید دعا کنه، شاید هم اختصاص بده، اما به اون اخلاصی که خودت به خرج میدی نمیتونه باشه، طبعا اون نیرو رو نداره. و بنا به همین اصل رسول الله صلی الله علیه و سلم در جایی که دعا لازم هست انجام بگیره، اون شخصی که بیشتر متأثر هست و دعاش قوی تره اون رو اولاتر میدونه. مثلا وقتی شما عزیزی رو از دست دادید، صاحب میت هستین، رسول الله سنت اینه و تعیین که این هست که انسان اولاتر برای نماز خوندن اون کسی است که چیکار کنه؟ نزدیکتر باشه به میت. حالا اگر پسر باشه پدر، اگر پدر فوت کرده باشه فرزندان، و اینها مقدمتر هستن در نماز خوندن، زیرا که منظور از دعا نماز میت چیه؟ همون دعا کردن برای میته. پس اون کسی که حالا
هم و غمش و ناراحتیش بیشتره، این بیشتر میتونه حضور ذهن داشته باشه، بیشتر میتونه با اخلاص دعا کنه و طبعا خشوع و خضوع بیشتری داره تا اینکه یه فرد اجنبی که میخواد حالا حقوق معینش رو بگیره. بله اینجاست که همین امر هم اولاتره که انسان چیکار کنه، خودش استخاره رو بخونه. زن ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه رو انشاءالله دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به دنبالی سوالی که مطرح شده بود. پس اولاتر اینه که انسان خودش استخاره بخونه و خودش همون دعا رو بخونه. طبعا با عربی بهتره، اما اگر عربی هم نبود میخواد بعد از نماز معنای اون دعا رو به کار بگیره معنی نداره و مشکلی نیست، اما افضل اینه که انسان با همون الفاظ بخونه. در وقتش پرسیده شده که حالا اون هفته بهش نپرداختیم که آیا این وقت مخصوصی داره یا وقت مخصوصی نداره، هر زمانی میخواد باشه. طبعا هر زمانی باشه بهتره، هر زمانی باشه اجازه هست و کسی منع نکرده مگر اوقاتی که نماز خوندن درش نهی باشه. اما زمانی که انسان میتونه بهتر حواسش رو جمع باشه، درش خشوع و خضوع بیشتر داشته باشه در عبادتش، به هر حال یک حالت سکون برای انسان پیش بیاد، اون زمان چیه؟ افضلتر و اولاتره، زیرا که از تشویش اذهان دور هست و افکارش جمع کرده و حضور قلب داره و با یک خشوع و حضور قلب این عبادت رو انجام میده و اون زمان میتونه در شب و نیمه شب و قبل از فجر و این زمانها باشه که طبعا آسایش بیشتر هست، بدن راحت کرده، افکار جمع هست و هیچ تشویشی وجود نداره. اون زمان انسان میتونه مخلصانه دعا کنه و از خدا بخواد که به هر حال در هر امر خیری که برش در نظر گرفته اون رو توفیق بده و شر ازش جگار کنه، ازش دور کنه و این بهتر هست اون زمان. و الا حالا کسی بخواد بعد از نماز ظهر رو بخونه، کسی میخواد قبل از ظهر رو بخونه، در بعد از نماز ضحی بخونه، مانعی وجود نداره. اما از اونجایی که شما طلب خیر بکنید، حالا هرچند حضور ذهنتون بیشتر باشه، این چیه؟ اولاتره و افضلتره، زیرا که منظور همون تسهیل امور هست. بعد معمولا اینا میگن که آیا حتما ما میبایستی چیزی رو در خواب ببینیم یا اینکه به هر حال چیزی برامون مشاهدنی هست، انسان میبینه یا چیزی؟ نه خیر، چون چیزی نگفتن. هرچند بعضی از عوام بر این هستن، عوام ها طبعا اینو میگن که انسان چیزی در خواب میبینه، بله انجام بده و انجام نده، یا اینکه حالا یک فردی با لباس سفید یا لباس سبز مثلا، این تقریبا هیچ در شریعت جایی نداره که چنون چیزی مقید شده باشه. اما اینی که انسان تیسیر امور براش پیش میاد، یعنی امورش چیه؟ انجام میگیره، مشکلات برطرف میشه. ببینید مثلا حالا یه نامه میخواد کسی امضا کنه براش، تا اینکه میبینید که هم مدیر و هم معاون همه با هم دیگه جمع هستن، همون لحظه به جای اینکه شما در 2 روز رفت آمد کنید، همون لحظه کارات چیه؟ چند کارت با در یک آنی چه کار میشه؟ به هر حال صورت میپذیره. این از علاماتش هست، به هر حال خودتون رو خوشحال میشین. البته ناگفتن امانت که بعضی موقع انسان دوست داره یک کاری انجام بده، درسته؟ حالا میل قلبی داره از همون ابتدایش، این دیگه بهش نمیگن که حالا چون من میل قلبی برام پیش اومده حالا میبایستی این کار رو انجام بدم. نه، این در اثر همون استخاره نبوده، بلکه این شاید بگیم حالا تصمیمات قبلی بوده، یا اگر نگیم هوای نفس هست، تصمیمات قبلی بوده که الان رغبت هم بوده براتون، این همون رغبت قلبی هست که و سبقا یا سابقا این رو داشتین، اما تأثیرش با استخاره این نیست که حالا شما میل پیدا کنید، بلکه حالا بگیم که شاید میلت افزایش پیدا میکنه، تصمیمت سریعتر میگیرین. اینها میگیم که میتونیم بگیم که جزء چی هست؟ جزء از آثار استخاره هست که شما انجام دادید. و عموما اون چیزی که شما به شما ببین در هر امری که در اینجا موفق شدین، این رو از همون خیراتی بدونین که خداوند براتون تقدیر کرده. حالا اگر
موفق شدین و شروع کردین، همین رو شاد باش که این از همون چیزی که خداوند برای شما اختیار کرده. و اگر خدای نخواسته غیر از این بود و شما منصرف شدید و موفق نشدید، به هر حال توفیق پیدا نکردین در افتتاح اون محل یا ازدواجتون یا خرید ماشین و منزل و زمین و چیز دیگه، پس مطمئن باشین که همینم خیر در آن بودی که خداوند بهتون توی این توفیق رو نداده و این تقدیر رو نکرده، حتما براتون خیری نداشته، زیرا که شما طلب خیر کردید و مشورت کردین با خالق خودتون و اون چیزی که به نفعتون هست براتون چیکار میکنه؟ تقدیر میکنه. پس میبایستی من و شما چیکار کنیم؟ تسلیم این امر باشیم و شاد باشیم بر اون چیزی که تقدیر کردیم. بله، سال بعدی ما برادرمون پرسیده که آیا شرط این که نماز جماعت آدم حضور پیدا کنه میبایستی حتما اذان بشنوه؟ متوجه شدیم که کسی حالا حتما میبایسته نماز جماعت کنه باید اذان بشنوه که بره نماز جماعت؟ یعنی مفهومش اینه که نماز جماعت شرط درست بودنش یا شرط واجب شدنش برای من و شما اینه که ما اذان بشنویم. اذان شنیدن یا این جزء هیچ احدی، یا من فکر کنم که به هر حال جمهور علما بر این نیستن، یا قول راجع بر این نیست که بگیم حالا شرط حضور پیدا کردن و صحیح بودن نماز با جماعت اینه که انسان اذان به هر حال بشنوه. ببینید شاید حالا بد مطرح کردن یا به هر حال بد شنیدن. از رسول الله صلی الله علیه و سلم سوال شد که یکی اومد که گفت که یا رسول الله من به هر حال کور هستم، نمیبینم و میدونید که در مدینه هم به هر حال راههای ناامن وجود داره، حیوانات، درنده، چیزهای دیگه هستن، به هر حال شاید نتونم نماز حالا خیلی نمازها شرکت کنم، آیا اجازه میدید که در منزل نماز بخونم؟ اولا قبل از که ازش بپرسه چیزی اجازه دادن، اجازه فرمودن رسول الله صلی الله علیه و سلم، اما بعد فرمودن که شما اذان میشنوید؟ گفتن بله. گفتن پس من دلیلی نمیبینم که شما حضور پیدا نکنید، با وجودی که ایشون به هر حال چشم نداشتن تا بینایی نداشته باشن. اینجا بود که شاید برداشت از این حدیث این شده که حتما کسی که اذان میشنوه میبایستی حضور پیدا کنه، یا میخواسته سوالش به این صورت مطرح کنه که اگر کسی اذان میشنوه حتما میبایستی چیکار کنه؟ حضور پیدا کنه، و یعنی گناه داره اگر نیاد یا نمازش میگم درست نیست مثلا. شاید سوالش منظورش این بوده. به هر حال ما در این امر ببینید حالا صحبت میکنم. اذان خودش در اصل ندا هست بر این که وقت ادای نماز رسیده. حال کسی میخواد نماز بخونه، اونهایی که در نماز جمعه و جماعت شرکت نمیکنن معذور هستن، عذر دارن یا براشون واجب نیست نماز جماعت، چیکار که میتونن در نماز در خانه ها نمازشون بخونن، زیرا که الان وقتش چیه؟ وقتش رسیده. پس در اصل از آن اعلام کردن هست برای دیگران، به وقت آگاهی دادن به مردم هست برای دخول وقت عبادت، و این شعار اسلام هست. شعار اسلام هست که معمولا مسلمانان، شهر مسلمان ها از غیر مسلمان ها با اذان شناخته میشه اصلا، درسته؟ و معمولا این سنت مؤکده دونستن علما و این که میبایستی اذان داده بشه. حتی در مورد افراد هم که نماز تنهایی میخونن باز گفتن سنت که این نمازشون رو چیکار کنن؟ بخونن. پس اذان در اصل یک شعار اسلام هست و یک وسیله هست برای آگاهی دادن به دخول وقت، نه اینکه به مجرد اذان حالا نماز واجب شد، معذرت میخوام نماز جماعت واجب شد، نه، یعنی دخول وقت واجب، دخول وقتی که نماز پذیرفته میشه، نماز الان دیگه ثابت شده و واجب هست که انجام داده بشه، این اعلام وقت داره میکنه با اذان دادن. درباره اینکه آیا نماز جمعه، نماز جماعت با اذان لازم هست یا واجب هست، ببینید درباره خود نماز جماعت فقها اختلاف دارن. بعضی گفتن که نماز جماعت خصوصا برای کسی که اذان میشنوه و اذان میتونه راحت بشنوه
واجب عینی است که نمازش پذیرفته نمیشه در خونه. دوم این گفتن که نخیر، بلکه یک واجب کفایی است یا که هر کسی بخونه، اگر گروهی بخونن بر دیگران مترتب میشه. بعضی گفتن این سنت مؤکده هست که در حال بیاد وارد نماز جماعت بشه ثوابش افزایش پیدا میکنه، نیاد هم منزل بخونه نمازش درست هست. و به هر حال علما شاید بگیم که خیلی از علما برای که در اصل نماز جماعت واجب هست برای کسی که عذر نداشته باشه و که حالا عذر بیماری باشه، ترس باشه، بدهی باشه، مشکلات باشه، هر چیزی میخواد باشه که نتونه حضور پیدا کنه، این خودش عذر هست و میتونه در منزل نماز بخونه. و الا کسی که هیچ عذر نداشته باشه بخواد نماز بخونه در منزل، گفتن که بنا به حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و سلم که من سمع النداء فلم یأتی فلا صلاة الا من عذر، کسی که ندا رو بشنوه و نیاد نمازش درست نیست مگر کسی که معذور باشه، عذر داشته باشه. کسی که نماز جماعت رو به خاطر عذری ترک کنه. فرمود ابن عباس میفرمایند که منظور از عذر چیه؟ این خوف هست یا بیماری. حالا بیماری داشته باشه که نتونه بیاد و این که ترس داشته باشه، حالا شب باشه میترسه مثلا، یا این که بدهکار باشه، یا این که افرادهای دنبالش باشن، به هر حال یک عذری داشته باشه که حق داره نیاد. و الا در اصل میگفتن نماز جماعت چیه؟ واجب هست و یا بگیم سنت بسیار مؤکده هست که میدونید که ثوابش 27 25 و تا 27 درجه گفته شده که صلاة الجماعه افضل من صلاة الفرد به 27 درجه او به 25 درجه او کما قال صلی الله علیه و سلم. این که نماز جماعت تفاوتش با نماز فردی در چیه؟ 25 درجه و 25 یا 27 درجه هست. یعنی این که اگر شما 2 نفر نماز جماعت میخونید مثل این که 27 بار نماز خوندید، درسته؟ و این هرچی تعداد بیشتر باشه ضریبش هم بیشتر خواهد بود. اینجاست که نماز جماعت گفتن حتما انسان سعی کنه حضور پیدا کنه و نماز تکی نخونه و اگر حضور پیدا نکرد آیا نمازش قبول هست یا نه. جمهور علما بر اینن که نمازش قبول هست، اما طبعا اگر عذر نداشته باشه گناه نرفتنش هم چیه؟ داره. و میدونید که ترک جماعت از اوصاف منافقین بوده، در اونجایی که حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرمایند که لقد رأیتنا ما یتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق. میدونید که از نماز جماعت فقط منافق بوده که حضور پیدا نمی‌کرده و تخلف می‌کرده از حضور در نماز جماعت، و اون کسی که همه میشناختنش معلوم بوده دیگه. و الا مسلمانان معمولا چیکار می‌کردن؟ حضور داشتن و حضور پیدا می‌کردن در نماز جماعت. پس لازمه که انسان حریص باشه بر آن چیزی که سنت هست و یا سنت مؤکده هست و چه رسد به این که بعضی از علما و بعضی از مذاهب اسلامی اون رو چی واجب بدونن و حضور یعنی گناه داشته باشه اگر کسی چیکار کنه؟ مشارکت نکنه. بله والله اعلم. سوال بعدی ما برادری میفرمایند که در روز جمعه که 2 اذان داده میشه این چگونه هست و چرا دو برای نماز ظهر 2 تا اذان داده میشه؟ در صورتی ما شنیدیم در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر و حضرت عمر یه روز 1 اذان بوده، حالا چرا از اون به بعد یعنی از زمان حضرت عثمان رضی الله عنه این 2 بار شده؟ آیا این مخالفت امر پیامبر نیست و چگونه؟ لطفاً توضیح بدید. بله. سوالشون درسته به این صورت که در نماز جمعه اذان یکی بوده در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم در صدر اسلام و همچنین در زمان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه و همچنین حضرت فاروق رضی الله تعالی عنه در زمان ایشون کلا روز جمعه 1 اذان بوده و همون اذانی که امام رو منبر قرار می گرفته و مؤذن نمازش اذانش رو چیکار میکرده؟ به هر حال بلند میکرده.
ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. برمیگردیم به سوالی که برادرمون مطرح کرده بودن و اینکه روز جمعه چرا دوبار اذان میگن، در صورتی که در زمان رسول صلی الله علیه و سلم و همچنین حضرت ابوبکر و عمر یک اذان بوده و در زمان حضرت عثمان همچنین زمان یک اذان و بعدها دو اذان قرار داده شده. میدونید که عرض شد قبل از اینم در همین برنامه که اذان در اصل آگاهی دادن به مردم هست به دخول وقت نماز و وقت واجب شدن عبادت، و اقامه در اصل هست برای کسانی که در مسجد هستند، برای اینکه زمان به هر حال به پا داشتن نماز رسیده، نه زمان وجوب نماز، زمان به پا داشتن و اقامه کردن نماز هست. اینجاست که بعضی گفتن طبعا اذان برای بیرون از افراد مسجد و اقامه برای افرادی که در مسجد هستند. هر دو حکمش گفتن سنت مؤکده هست و یا واجب کفایی هست. به هر حال اذان حالا معمولا میدونید که در هر واجبی، هر نماز واجبی یک اذان داره، دو اذان نداشته. اما در زمان حضرت عثمان رضی الله عنه وقتی که مرکز اسلامی به نام فتوحاتی که انجام گرفته بود به فضل تبارک و تعالی و مسلمانان زیاد اومده بودند برای اینکه دین رو یاد بگیرند و وارد مدینه شده بودند و در مدینه سکونت گزیده بودند، خب اولا مدینه یعنی شهر در حال توسعه یافته بود، افراد زیاد بودند و میدونید که مردم خب دستن در کار بودن، برای تجارتی داشتن، کارهای دیگه میکردن. حتی در روز جمعه این بود که نیاز پیدا شده بود اینکه افرادهایی که دور هستن و صدای نماز رو یا مسجد رو یا اذان رو نمیشنون، میبایستی وسیله قرار داده بشه براشون تا اینکه اونها رو متوجه بشن به نماز. میدونید که اگر شما توجه کرده باشین هر نمازی که اذان داده میشه با فاصله بین اذان تا نماز گذاشتن سنت اینه که چیه؟ زمانی باشه، حالا 20 دقیقه باشه، 25 دقیقه باشه، نیم ساعت باشه، کمتر باشه یا بیشتر باشه. به هر حال بنا به عرف و عاداتی که مردم اونجا هستن، از سنت اینه که به هر حال فاصله باشه بین اذان و بین چی؟ بین اقامه. یعنی این که میخواد، حکمتش در این هست که مردم با شنیدن اذان خودشون آماده کنن، به هر حال وضو بگیرن، لباس بپوشن، خودشون آماده کنن برای چی؟ برای حضور در مساجد و نماز جماعت. و اما اگر نماز جمعه رو بخوایم تطبیق بدیم به این با همون اذان اول، میدونیم که این حکمت درش صورت نمیپذیره اگر یک اذان باشه، و اون اینکه وقتی که امام رو منبر قرار گرفت و اذان داده شد، طبعا مردم میبایستی اونجا باشن که به خطبه گوش بدن و این واجبشونه. و پس اذانی که تا این زمان مردم رو آگاه کنه وجود نداشته، هیچ وسیله‌ای هم وجود نداشته. اینجا بود که حضرت عثمان فکر کردن الان که تعداد زیاد شده و مسافت‌ها دور شده نسبت به مسجد، برای آگاهی دادن مردم همچنان که ایام باقی و دیگر نمازها اذان اول وجود داره، یا بگیم اذان تا اقامه، یا اگر بگیم اقامه هم اذان نام ببریم، همچنان که امام بخاری رحمه الله میفرمایند، به هر حال اینم اذان شناخته بشه اقامه، پس یک اذان رو اضافه میکنه در بازار مدینه تا اینکه مردم چیه؟ متوجه بشن که الان وقت نماز رسیده، چیزی نموده به نماز، فکر کنید نیم ساعت یا 45 دقیقه دیگه به هر حال نماز هست، تا اینکه در مغازه رو ببندن، خودشون آماده کنن، حالا لباس رو بپوشن یا اینکه سعی کنن، کوشش کنن و شروع کنن به حضور در مسجد. و فکر جالبی بود و اینجا بود که حتی بزرگان صحابه رضی الله تعالی عنهم از حضرت علی و طلحه و زبیر و ابن عباس و دیگر بزرگانی که وجود داشتن اون زمان، همه اینها عمل حضرت عثمان رو چی تأیید میکنن و میشه یک نوع چی اجماع سکوتی، اجماع عملی. درسته؟
و زیرا که قیاس حضرت عثمان در اصل از همون قیاس نماز غیر از روز جمعه است که اذانش فاصله داره باش. این بود که پس اذان که در اصل بوده و اون طبعا جای خودش بوده و یک اذان رو برای قبل از اون چیکار بکنه؟ در بازار و محل دورتر از مسجد قرار میده تا مردم متوجه بشن که امروز جمعه است و نماز به هر حال چیزی نمونده و حضور پیدا کنن، زیرا که حضور در روز جمعه مانند بقیه نمازها نیست خیلی. درسته؟ بلکه واجب تر هست، لازم هست. این دیگه اتفاق وجود داره براش که اونهایی که عذر ندارن و شروط جمعه براشون تطبیق میشه، واجب عینی است براشون. درسته؟ فاذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا الى ذكر الله و ذروا البيع. درسته؟ پس اینجاست که نماز جمعه، حضور در نماز جمعه فرض عینی است. پس برای اینکه مردم متوجه بشن این اذان رو قرار داده و این مخالف با شریعت هم نیست، بلکه وفق داره بنا به اون اصولی که اسلام داره رعایت میکنه و اون اصلی که وجود داشته، یعنی اذان قبل از نمازها، و بر اساس همین چیکار کرده؟ این اذان رو قرار داده و این هم دیگه بعد از ایشون در زمان حضرت علی و دیگر بزرگان تا امروز این امر معمول هست و وجود داره و هیچ احدی هم باش مخالفت نکرده. پس امیدوارم که برادرمون یا دوستمون متوجه شده باشند که این اذان از کجا اومده و مشروع هست یا نه. بگیم که بله مشروع هست و قیاسش بر همون غیر از جمعه و سزاواره که انسان به هر حال سعی کنه و زودتر نماز برسه. بله، والله اعلم. سوالی که برادرمون باز یک سوال دیگری کردن، بله، فرمودن که اگر مالی زکاتی باشه، یعنی مالی باشه که زکات درش واجب باشه و وقت زکات هم برسه، ما میتونیم اون رو قسط بندی کنیم، یعنی زکاتمون رو حالا در یک روز یا به هفته پرداخت نکنیم، اون که به هر حال ماهانه اون رو بدیم و بپردازیم. آیا این امر درست هست یا خیر؟ لطفاً جواب بدین. بله، میدونید که مالی که زکات درش واجب میشه مالی است که 12 ماه قمری ازش گذشته و به حد نصاب هم رسیده باشه. پس اگر مالی نصابی باشه و 12 ماه قمری باشه، الان دیگه واجب هست که این واجب ادا بشه. درسته؟ و در ادای واجب کسی حق نداره اگر وسایل فراهم باشه، یعنی مستحقین زکات باشند و شما هم عذری در تأخیر نداشته باشین که حالا تجویز تأخیر داده باشه شریعت براتون، مثلا مال در دستت باشه، فراوان باشه، هست، شما هم زمان پرداخت دارین، فقیر هم وجود داره، یعنی هیچ موانعی وجود نداره. خب حالا دی شما واجب هست که حتما چیکار کنید؟ پرداخت کنید. معمولا در خیلی از برنامه معمولا سوال زکات زیاد مطرح میشه. پس شما حق ندارید که پرداخت نکنید. اگر در اینجا پرداخت نکردید، چنانچه قبلا هم بهش اشاره شده، و این مال تلف بشه، شما ضامن هستید. یعنی مثل اینکه حقوق یا قرض گرفتین از کسی، حق دیگران در مال شما مونده و شما میتونستید پرداخت کنید و نکردید. نه این بودی که به صورت امانت نزد شما بوده، بلکه به هر حال مثل دین هست. لازم هست که انسان وقتی که به هر حال هیچ موانعی نداشته باشه، این زکات رو سریع پرداخت کنه و نبایستی منتظر باشه و نباید هم حالا چک بهشون بده که هر ماهی یک مبلغ بخوان برایشون چیکار کنن، حالا پاس کنن و بگیرن. نه خیر، میبایستی جمیع اونها رو پرداخت کرد، مگر اینکه عذر باشه. یعنی چی؟ به عنوان مثال حالا در شهرتون شما منتظرید بعضی از خویشاوندانی که مستحق زکات هستن، میدونید که بر اخلشون میان و حقی دارن، میبایستی بهشون بدین، حالا حق اونا رو میذارید، به کسی نمیدید، این معنی نداره. در فلان شهر به هر حال فقرایی هستن که جدا نیاز مبرم دارن به این حق
و شما براشون گذاشتین و تهیه کردین. خب مانی نداره، دیگران حق خودشون رو بهش دادین، حالا کمتر و بیشتر بهتر، خودتون میدونید مانی ایجاد نمیکنه، اما برای اونهایی که به نظرتون مستحق تر هستن برای چی نگه داشتین، اینجا مانی نداره. اما اینکه هیچ چیزی عواملی وجود نداشته باشه، در تأخیر عذری نداشته باشین، بخواید تأخیر کنید، اگر سال ازش گذشته باشه دیگه جایز نیست. اما اگر هنوز زمان وجوب نرسیده باشه، یعنی چی؟ یعنی اینکه هنوز 12 ماه قمری یا 1 سال قمری ازش نگذشته باشه. خب فقیر میاد، میدونید حوادثای پیش میاد که افراد مستحق هستن، فقیر هستن، شما میبایستی بهشون بدین، به عنوان مثال از زکات. خب شما میایید حالا پیش از اینکه زمان وجوب برسه براتون این رو پرداخت میکنید و به قصد زکات یادداشت میکنید. مثل اینکه حالا این ماه جمعی اومدن بهشون دادین، یه ماه دیگه باز مشکلاتی دیگه برای دیگران افتاد، شما بهشون دادین، افراد مستحق زکات بودن، اینا میشه تقریبا میشه قسط بندی شده دیگه، درسته؟ و تا اینکه زمان برسه شما نیمی یا بیشتر از نیمی از اون چیه پرداخت کردین، شاید 2/3 و 3/4 این مبلغ رو شاید چیه پرداخت کرده باشین. اینجا مانی نداره و این صحیح هست و گناهی هم نداره. اما اینکه سال ازش گذشته باشه دیگه شما حق ندارید اون رو بخواید قسط بندی کنید که حالا فقیر بیاد ماهونه، به اون مثال ماهی مثلا حالا 1 میلیون تومان 1 میلیون تومان 1 میلیون تومان تا اینکه 10 میلیون کامل یا 12 میلیون کامل بشه شما بخواید بهش پرداخت کنید، این صحیح نیست و میبایستی چیکار کنید؟ اون رو در زمان خودش بهش بپردازین. بله. البته نسبت به همون سوال زکات اگر باز اشاره کرده بود آخرش که اگر مستحقین زکات از شهر دیگه باشن که ما بخوایم براشون برسونیم مانع نداریم، شنیدیم که از زکات از شهر خودشون باشه. این اصل اینه که مانع نداره که حال زکات نقل بشه، در اصل زکات همون شهر میبایستی برای مردم همون شهر بین فقرا اونجا باشه. اما اگر فقراش مشخصن، اگر فقیرشون چندان زیاد نباشن یا اموال زکاتی بیشتر از اون باشه میشه نقل کرد، همچنان که در دوران صحابه نمایندگان رسول الله صلی الله علیه و در شهرهای مختلف میرفتن و زکات رو جمع میکردن، همونجا پرداخت میکردن و بعضی هم که به مدینه می آوردن و توسط رسول الله صلی الله علیه و آله تقسیم میشد و توزیع میشد. پس نقل زکات هم برای اماکنی که فقرا و مستحقین بیشتری باشند چیه جایز هست و صحیح هست و مانعی وجود نداره. اما اصل اینه که خود من اغنیائهم و او تؤخذ من اغنیائهم و تعطى لفقرائهم او کما قال صلی الله علیه و آله، در توصیه هایشون به نمایندگانشون که فعلمهم ان علیهم زکات، یعنی زکات بر آنها واجبه که میبایستی از به هر حال افرادی که دارایی دارن گرفته بشه و به فقرا پرداخت بشه. اصل اینه، اما مانی نداره در نقلش که حالا جماعت شما باشه یا فقرای بیشتری باشن نیازمندتر باشن، باز مانی نداره. ظاهرا ما برنامه‌مون به پایان رسیده و همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.